ساعت با وقت راغون 8:30. صبح خیر تماشابینان گرامی یوتیوب کانال SSSR. ما امروز در شهر راغون قرار داریم و تصمیم گرفتیم در رفت قبول شهروندان از جانب رئیس شهر راغون صنعت الله سعیدزاده شرکت نماییم. با ما باشید. رفتیم. سلام علیکم رئیس محترم. بخشش مرا از آمده رئیس محترم. من آدمی تنها مردم. من در بنیسه کار میتونم این روز امی جانا بپرس. من فرزند ندارم. من تنها مردم 2009 مرا یکی مرد بچه و تامد 26 مرد کمد پدر من تنها مردم در کوچه می نورکیونه سخچه 75 زندگی میکنم. این نشاو خوم شبی 19 همی چسلا خوم و دختر پاپا و قطی پاپا و در مکت کردن هوی نکردم دیلیو نشدم رئیس محترم. این کران میخیزم در پرمه هم را دادم قریبش کنن ای پجارکا آدم آورده در مزدن حال برای آدم روی که ببینه این همی قیدرم پیداگه من دارم تنها مردم هیچ کس سوز نمیکنه. کجا برم رئیس محترم؟ من لوچور شدم خستم پیش شما اومدم. تهمتم کرده است که خونش پجار شده خونه ما دور اومده. با کدام اساس من آدمی تنها مرد همین خیلی تهمت میکنه. کجا برم آدم بی‌فازان تنها مرد؟ من صاحب خونه رئیس محترم. من خلق شهری راغون آخی بگم که وطن دارم کجا برم نمیخیلم کده است. خویش دارم اشما که ارزی مرا بپرس. شب ساعت 11 بعد 12 شب یه بار کت کردن در مهمی نکردم رئیس محترم. دیوم با این نگاه کنم نولین چه مرده مرا مولوده میگن دختر ابراهیم و مولوده اینا روز فبوپرس میجونه یه بار با پنجم بروردگان ما دولین زدگیم سه بار الفت گذروندگیم رگوی عصب همش میزنه که میخکد این جزیره بوده هم دستم کار نمیکنه باز آدم این دستم شکستگی داخل کن رئیس محترم این دین بگه میگم که 19 چسلا این دین 20 میجور 21 چسلا ما در همین وضعیتم چیکار کنم رئیس محترم نمیدونم یا خونه ما علیش کنه یا که بگم که نگاه بینم کنه کدام روز ما ایده میزنه خطی همین فرزند هم میبرم برعکس تهمت‌های بردروغ میکنه رئیس محترم خطی کارگری حکومت ایدام 74 گایی ایده قدره خطی انامزنی همون تهمت هم خیلی گپای دروغ زنه که تمامی گپا گو برای چی گودک زنبوش سگوده که غلط هندی هم خطی هموش تگی ممجه رفت نش زنه که ایده هم باشه بین شما بخشش بچه ها در این سال مدد شرمه حیو های کار گفتن تمام میگه پی به شرمی و به حیو گیر از زنی همون را گاز دادن کاروشون در گیم سود بود با بخشش پرسید رفت با اون مردک پاقازوش گرفته اینا با دست ممی به فازاندی خونه کلید کرده گندگی خوبی مرا اینا اوراز و اومیجان کارگری بالنسای شهری راغون ما تای دست همین پنسای دولت بر اومدگیم بگیم که بپرسه که ما چی خیل انسان بگیم خوبون گندگیم مرا داولی نمیخواد کدای همیشه دون روز هم بگذره داری مرا میزنه دختری او یا سیم خونه دمش تگیم دیم دولت بیگ نیست آبادم باشه بگذره داری مرا میزنه مرا نمیمونه آدم غمدار آدمی داولی دار بگیم که به فرزند حتی دو حیوان زین میره خوشکوی حیوانوش رئیس محترم بخشیش بچه هم بخشیش مرا زور اومده مرا کردی کلون است میره زونه اینا میگه بین همین هفته دا 6 مرتبه دیدم خیلی میکنم کجا برم رئیس محترم پیش شما خواهش دارم سرم قدمات رئیس محترم دستم دامنو همین دستگیری کنه با همین دست شکستگی من زمستان تای غزده گلیزدین کردن رئیس محترم با عدل با تمام جای اگام انسان از من نپرسید من مجبور شدم با اوچسکا ویرایی کردگی تون رفت بیانات بگم که گناهگار را نگرفته ایمای به گناهی که در کوچه موندگیم ایما را گیریم مرا گناهگار کردم والا شما رو فهمیدم فهمیدی بچه کیومدی دعوتش میکنم شعبه کاری با همسایا با همش مرا گنده کردگی ای زنم میپرسین همین رئیس محترم خواهش میگم که سرم قدمات مادری تام رئیس محترم بازید میگن خانم عباس کنم خانم شما خدمتی شخصی چه کنم رئیس محترم زورم اومده خیلی آدم رو به نظارت بگیرین من خانم علیش نمیکنم میشینم چیکار کنم کجا برم میگه عباس کنم خانم شما همین انسانات که ما یکم شخصی خانم خونم شخصی خانم عباس کنم میتونین اگر استفاده خدمتی میشه
خیر همون بقید گرفتیم من خودم دعوتش میکنم شما هم دعوت میکنیم یک جای در بزنیم شبای کروی در خیلی بش کنم خبره بیشتر یا میانبار بارو باشه که رئیس محترم بیرون خانده شده بودن برده تخصیص شده دولت هم خیلی بوده چیکار که من ناسه تقریبا شما همون سوال دو سن زدن خیلی چیکار که من تیپو رئیسی چی ندارم میره میگم خیال میگی کدام امروز در ماشین پجرکه در همونجا گفتی خلق میدین سودان پتر رئیسی محترم در زمین نمیگم که مسئولان که در اینجا اشتغال دارن وابستگی دارد اما صدا که به زمین که دیگر مسئله خوشمانم جدی ببینیم پیشنهاد کنیم جدی در محل رفتار پاپا و آدم فرور میکنیم مسئله در مخدوم ببینیم شعبه کلی دکتری کردیم که ممکن است وقتی روزای شب خونه آدم در آمدن نهوی را تحقیق کردن این نهوی ادب هم نیست نهوی خانون هم خیلی نیست مانا شهروان مردم مطلوب قوانین شما دارید قدام به یک خلای نبود و مسئله زمین ازدواجی هم مسئله زمین 4-5 بچه داریم فرزند خمون خیلی کسلی منتصاب نیستیم قسط مردم خواهش میکنیم که از زمین برای فرزندمون با خواهش خودمون مثل فرزندمون به خدمت روان کردیم انا خواهش داریم از شما زودت باشه از زمین نزد حولیم از جمعه مو اشتراک بزنیم مسئله به زمین کردی اصلا شاید شما بگیم که به زمین وزیر گفتن از سال 2009 اینجا می بله فوند زمین چی داشته نیست اگر امکانیت داشته باشیم ما فقط در یوناش زمین داریم اگر اینجا خواهش داشته باشیم مرحمت میگیم چطور میگم خیلی کن فرزند چند قدر دور زندگی کنه با فکر من هم میری حضر مدن زیاد میشه و همه شهری در یک جو جمع کردن بدخونی از روی وای نیست اگر نه امکانیت داشته باشیم نه رئیس کمیته زمین یا نمتون جلو کردن میتن میشه همین الان شاید خوش میکنیم سلام علیکم رئیس ما از شما احترامانه خواهش میکنیم که آیله احتیاجمند زمین ندارم شوهر جداشتگی و 2 فرزند خانه دارم در همه نوبتداری زمین عرضه پیشنهاد کردیم دستگیری شما را میخواهیم که دستگیری کنید صاحب ذات زمین شن به خاطر 2 فرزند عرضتون رو پیشنهاد کردیم نکرده اوزی وزیر رو وارد شما کمیسه جمعیت ببینیم کمیسه جمعیتی رو ببینم وزیر شما پیشنهاد میکنم شما جن نواد هم بمونیم روزگر مثلا که در زمین این مشکلی در همه جا هسته خب ما که زمین فقط در یوناش داریم یوناش میریم خدیدی باید میگیم اصلا در دولت تو اینجا در شهر اون فوند زمین از اولش فوند زمین جدو شده نیست باشه صفحه سرطانی اگر امکانیت داشته باشه یوناش در اونجا مسئله آب مشکلی نداره زمین هم هسته 800 تک میگیریم 600 تک میگیریم اونجا رو عبود کنه در جا نه اگر خواهی داشته باشه یوناش که همه هم خیلی میگن چکر کنیم بچه من هستیم که یک مکتب هسته مکتب هم هسته خیلی بود ببینم پیش میکنم کننده شهر آقا کوچه میدانی مایده تنهای مراجعه تکراریه ویدی مثلا ما با جای کار بود پیشنهاد کردیم که در کلیده سوک و خینگه برای جای کار پیشنهادش کردیم این بود هنرهای مردمی شواده کار نکردیم؟ برای چی؟ نه شما اول جای کار بودیم و شما جای کار بودیم نفهمیم نه زمین اومدم زمین؟ زمین از یاریدی؟ خود در نام شهر نه یوناش آره زمین آمده خیلی یوناش در دور مرمت بودیم پیشنهاد عرضه زمین وزیر نمیشه؟ نه اون اسمه که؟
کی دبتی خوشه دبت اصلا ما بینوز یه روزتا دست نه؟ روزتا دست نه؟ شما نام نمیشه جمعیتی میرا احتیاجمندی شما هم اینا کجا این خیلی دارم خیلی هنرهای خانگی دارم اگر یکم چیز باشه بسیار هست برای معلومی میکنیم دوری میگیم نیست شهروندی شما تکرار با تکرار میگن که هنرمند نداره که برایم تشکیل کنید یک جور نه نکردم یکم بار مددیم اینا یکم چی ندارم من این دختر در خودم دیدم و هیچ کسی در یکم بگیداری نیست بسیار دارم در خونه هم اگر میخشه برای ایشان دادم من میخشه همکاری میکنم دیدم من زمان سپارش میتون ما در همین کرتر در کار است باور کنید از نه در شستندگیش هم دارم از کلا بود نرسه گرد همکاری کنیم اگر یکون زمین مرکز امکانیت داریم برای گوشه هنرهای مردمی که دختر روزار امکان داریم بینو هست فنگی بینا هم داریم خواهی هست گوشه هنرهای مردمی دیده زمین شما کجا میکنید؟ برای همین زمین حضور ما داریم فقط در دهه یونانش نه اگر یونانش را خوش داشته باشی مرحمت نه به نوبت شما بازی را عرضه کردگی نه خوب برمون هم ممکن نیست برمون در نپخشید در زمین شما اینجا کدی که زنده میگن سرخ شما هست نه؟ ایجورا میشیم در خونه اطلاف ایجورا چی داری؟ شرایط وزنه رو میوردم یعنی چیزا خیلی روز من مثل استمرام که معی باید چیز کردن میتونم اگر خواه بچه میدوزم همه هنر را دارم نکه استمرام نه از همون هنرها تا استفاده باید ما خریداری میکنیم ما در همین کرتر دوری همین چیزو در کار از رئیس جماعت در کار نیست؟ در کار همکاری کنیم پس کنیم یادم کنیم هر کدای زمین هم ما میبینیم اگر باور کنیم زنگ چند نفره در روی خط 2135 شما 2136 شهروند میشن که کدای زمین در موارد صورت گسید خریداری میکنیم اما مشکل ندارم جمان شرک و دیگر توید با مسئله و اینجا رساندن پرونده زمین از زندگی امکان رئیس جماعت این خدا یک سهیم رو میگیرن شما اون را رفته در جوش دیدین؟ خیلی زمین چند سوتی دیدی؟ وای اما 17 سوتی در کتب خوجایی گذاشت است خب کلتای زمین قطیم با سهاری وای کردیم 17 سوتی با اون مرسولی در کتب جماعت 17 سوتی؟ 17 چند سوتی تایی؟ 6 سوتی برای بچه نه نفهمیدم در عموم چند سوتی؟ 17 سوتی 17 سوتی؟ قرارش هست دو تا زیر ساختمان دو سوتی خشه 17 سوتی زمینی باید کنته زمین پرونده شد در از شما هست نه؟ باشد یوزو میکنیم میتیم یعنی مشکلی نداره یوزوی شما نمیرسه رستا نبینیم یوزوش میکنیم امکانی ساختمون داره شما خدا بعد بگیرین که زمین هم بفروشین با غیر قانونی یکان مشکل دیگر بعد ایجاد کنیم برای همین امکان داریم برای ساختمون های شبه نموره یا برفته ببینید در جوش ببینید امکان داشته باشه یکان مشکل ایجاد میکنیم ایداخل خودش برای فرزندش 15 سالشه اونجا کار میکنم همین قرقیز کردم رئیس که دخترمش دادم جیان عروس کرسنادر بودم آمدن دیگه فریده در کار میگیرم ما این بانک قرض دارم شما مهاجرت نعمتی رفتیم؟ یک دختر عروس بردم من اینجا عروس بردم آمدن دیگه قبول میگیرم در کدام مسعود شما از رخصتی نوشتیم؟ نوشتم دو بار نوشتم نه نوشتم بعد رفتم
با خودش ته ارزه نویس بیایم با کاردا میگیریم گفت چند بار رفتم آخری ماه بیا با کرا میرم جای کل اگر جام دا اودام نیست رنگت صدا کار میکنیم این از که متخصص برای چی کار دارم میگیرم؟ رئیس در بیمارستان تحلیل شهر بس ولی کوری همشیرگی 27 بس ولی کوری خولی داره ما تو شفاهی که یک چند مرتبه گفتیم که همشیرگی که ورود میشن سری وقت با کار قبول کنیم کی کس میگه کی مود در کار نیست کس میگه همش شما فروش ما پیش ببینیم روز دوشنبه بودا در کار میرم چند بار رفتم آخری ماه بیا و میرم میگه که جون نیست جون خوری هیچ کنیسته نیست چی مشکلی داره؟ مفرد هست؟ چی پرابلم؟ روز دوشنبه نزد همین کسبی سردختو بودا در جود برخواه نه رحمت کلام قبل شهروندو چطوری گفتیم همین ترتیب دوی اشتراک کردن در کار بعضی مسئله می شود که با شما وابستگی دارد در جوش باید ما حالا فصل کنیم که شهروند سرگردان شده از یک جور به جوی دیگر قرار برای ما خواهش میکنیم که طبق ترتیب مقرر گردیده در مدت‌های کوتاه‌ترین مسئله شهروندان حالا فصل اقتصادی بیاید. خب رئیسوی جماعت شما می‌آورد ببینید تعریف کنید چون می‌گفتیم در مد اول باید که شهروندو یک بار از پیش شما قبول باید هر یک شهروند شما دونید پیش از اومدنش باید ما خود زیادن شهروند شما باید اگر شما که امکانیت نداشته باشین ما شهروند سرگردان کردن در خود نیست شما در قبول شهروندو با فکرم هر هفته هست و همین ترتیب قبول کنیم امکانیت که نشید ما قبول فصل میکنیم برای خب نباشد برای اشتراک سپاسی کنیم